تو بگو. نماد تو به تو شروع کن. بگو دیگه. من شایانم، اینم امیره. ما چهار روز پیش، یه هفته پیش، آها، ما یه هفته پیش با هم دعوا کردیم. تقصیر من بود. نه تقصیر من بود. اصلا چه فرقی میکنه؟ مهم اینه که دعوا کردیم. تازه خود دعوا هم مهم نیست، مهم اتفاقیه که بعدش افتاد. میزنی اگر میخوام برم چهار روز پیش. یه هفته پیش. آها یه هفته پیش. یه مسئله هم حل نکرده بود. بعد تون تون داشت از رو دفتر من نینوشت. کارد میزدی خونم در نمی اومد. میخواستم همونجا با کله برم تو سینش. بهم گفت زن که خود وایستا بیرون. حتی فرصت نکردم دفترش رو بذارم تو کیفش. زنگ خورد، همه چی تمام شد. نه، همه چی شروع شد. اون زن راضی داشت. آقای رزوانی تا اومد گفت دفترها رو بذارید رو میز، مسئله رو حل کردید یا نه؟ دلم پر ریخ پایین. گفتم الان یقش رو میگه دلم خنک میشه. حتی یه مسئله رو هم نتونسته بودم کامل حل کنم. همه مسئله رو حل کرده بودم. آقای رزوانی که دید دو تا زد روشونم، بعد یه آفرینم گذاشت زیر دفترم. از من که رد شد نگاه میکردم بینم با امیر چه کار میکنه. من میز آخر بودم، شایان میز اول. آقای رزوانی دفتر امیر رو ورق زد، بعد یه چیزایی تو گوشش پش پش کرد. اون وقت امیر آروم داشت گریه میکرد. آقای رزوانی دفترش رو بست، بعد آروم دست کشید دو سرش. خیلی حرصم در اومده بود، گفتم حتما بهش شاخان گفته. تا آخر کلاس زیر چشم شایان رو نگاه میکردم. دلم میخواست هیچ وقت اون کلاس تموم نشه، چون میدونستم زورم به شایان نمیرسه. زنگ خورد، جنگی رفتم ایستادم جلو در مدرسه. اما هرچی صبر کردم خبری از امیر نشد. تو کی رفتی من ندیدم؟ از در پشت آزمایشگاه رفتم، فکرشو کرده بودم. این دیگه داشتم ناامید میشدم که آقای رزوانی تک و تنها با همون کلاسور سیاهش از در مدرسه اومد بیرون. انگاری میدونست نفسه چیه ایستادم جلو در مدرسه. من بهش گفته بودم. آقای رزوانی بهم خندید، بعد گفت سرکارت گذاشت نه؟ این گفت بیشتر عصبانی شدم. گفتم دفتر اون برداشته بود. گفتم خودش حتی یه مسئله هم حل نکرده بود. اون وقت از قایمکی حتی دفتر من می نوشت. آقای رزوانی برعکس من هیچ عصبانی نشد. اینجوری همه چیزو می دونست. من بهش گفته بودم. منم بهش گفتم. اما آقای رزوانی فقط نگام کرد. بعد گفت می تونی ساعت 6 از پردو رو در مدرسه؟ گفتم چرا؟ گفت کار دارم. ساعت 6 عصر اومدم جلو در مدرسه. با آقای رزوانی پیاده راه افتادیم تو خیابونا.
نمیدونستم منو کجا میبره. اولین بارم بود با یه معلم تو خیابون را میرفتم. اولش به خودم گفتم شاید میخواد به خاطر مسئله هایی که حل کردم هم جایزه بده. وقت رسیدیم به خیابونی که خیلی شلوغ بود. تا حالا اونجا نرفته بودم. یه ذره که رفتیم آقای رزوانی وایستاد. منم وایستادم. بعد اون طرف خیابون رو به نشون داد. اولش آدم رو نمیذاشتن ببینم. بعد که آدم رو کنار رفتن یه هوی خوش کردن. آقای رزوانی اولش فقط نگام کرد. بعد گفت میشناسیش؟ من هیچی نگفتم، فقط امیر رو نگام کردم. آقای رزوانی گفت چی میگی؟ همازم میخوای وقتی زنگ خورد بازی جلو در مدرسه باش دعوا کنی؟ گریه هم گرفته بود. میخواستم همونجا از وسط آدم رو ردشم برم بشم میگه. شایان دیگه هیچ وقت بهم نگفت زنگ خورد وایسا بیرون. آقای رزوانی بهم گفت اون کدوم دوتا عددن که اگه از هم کمشون کنی جوابشو صفر میشه. همه عددایی که مثل همه اینطوری هم دیگه، مثل یک و یک، مثل ده و ده، مثل صد و صد، مثل من و تو. به آقای رزوانی گفتم چقدر خوب میشد فاصله آدم ها همیشه از هم صفر بود. آقای رزوانی گفت یک سری ها نمیخوان آدم ها مثل هم باشن، چون اگر فاصله آدم ها از هم صفر بشه نمیتونن حکومت کنن. گفتم اون یه سری کیان؟ آقای رزوانی گفت بزرگ بشید میفهمید. میگم مسئله آقای رزوانی همیشه سخت هم نه؟ سخت نیستن، منتها تنهایی نمیشه حلشون کرد.